سلام دوستان، سنایی هستم با یه آموزش کوتاه دیگه در خدمت شما. توی این آموزش میخوام یه خلاصه از آنچه توی ورژن آخر همون 2.4.11 تغییر دادیم و یه خلاصه هم توضیح کوتاهی هم در مورد آی پی لیمیت به شما بدم. توی این ورژن آخر ما یه کامنت اضافه کردیم برای همه کلاینت ها. میتونید یه توضیح خلاصه بنویسین برای خودتون، اصلا مهم نیست و هیچ محدودیتی هم نداره. فارسی بنویسین، اسپیس میذارین، هر کاری میخواین بکنین میتونین اونجا بکنین. بعد یه جای دیگه یه دوستمون زحمت کشیده، الکساندر، فکر کنم روسی هم هست، راجع به آی پی لیمیت حالا نشونتون میدم که کجا اضافه کرده. بعد چند تا کتابخونه که مشکل امنیتی داشتن آپدیت کردیم. یه ترجمه روسی داشتیم که مشکل داشته و دوستمون زحمت کشیدن. و فایروال یه تغییرات کوچکی داشت که این دوستمون زحمت کشیدن. فیلتوبان یه آی پی ورژن 6 بهتر شده، قسمت تاییدیشون که تارا زحمت کشیدن. 2 تا باگ هم داشتیم که دوستان توی گروه توضیح داده بودن و منم دیدم بعد همچین چیزی داریم و فیکس شد. خب بریم که توضیح بدیم. توضیح این که قسمت اون باگر اول توضیح بدم. اگه ما BMS استفاده میکردیم و اینجا ما میمونیم TLS میذاشتیم و اینا رو ست میکردیم، UTLS و فلان اینا رو میذاشتیم، اینا توی لینک ما نمی اومد. من اصلا دقت نکردم به این موضوع، اصلا چون اصلا من BMS استفاده نمی کنم، سر همین اینو پیدا ندیده بودم. بعد یکی تو گروه گفت و بعد تو گروه به یه موضوع دیگه اشاره کرد، گفت ما آلو اینسیکیور رو استفاده کنیم توی لینک نمیاد، که نگو این همش نمیاد، اصلا کلا نمیاد. حالا این آلو اینسیکیور داستانش چیه؟ اگه ما اینو بذاریم اینجا آلو اینسیکیور و اینو کپی کنیم اینجا بذاریم، این همچنان بازم توی لینک نمیاد ولی بقیه‌شون میاد. چرا این نمیاد؟ این مشکل از خود این ویتوره انه. چرا مشکل خود این ویتوره انه؟ چون ما اگه اینجا خودمون دستی تروش کنیم و خودمون اینو کپی کنیم دوباره و همینجا پستش کنیم، بازم این فالس. این دیگه مشکل هم خودشونه دیگه، اینو باید خودشون درست کنن. اگر ما مشکل اصلی رو درست کردیم. مورد بعدی که فیکس شد، بذار اینو حذف کنم. مورد بعدی که فیکس شد یادم رفت چی بود. ما تو XHTTP اگه اینجا یه می اومدیم یکی می ساختیم و لینکشو کپی می کردیم، می اومدیم میذاشتیم توی اوتباند اینجا، این پیست نمیشد. چرا؟ به خاطر این مودو من تعریف نکرده بودم، یه آدم رفته بود دیگه تعریف نکرد که اینم بالاخره حل شد. چیزی که اضافه شده، اگه ما اینجا آی پی لیمیت رو فعال کنیم، لازم من این ایرور رو ببرم، خیلی رو اعصابم میره. اینو نادیده بگیرین این صحنه رو. خب اگه ما بیایم آی پی لیمیت رو فعال کنیم، آی پی لیمیت چطور فعال میشه؟ توی قسمت لاگ که بریم xdconfig basic لاگ و بذار اول این صفحه هم یه توضیح بدم براتون. این صفحه چیه؟ این لاگ لول که میتونیم لولش رو بریم پایین‌تر، مثلا روی اینفو بذاریم کل مثلا جزئیات بیشتری توی لاگ به ما نشون میده. توی دیباگ بذاریم یک هر چی از تو نیست به ما نشون میده. به شما پیشنهاد میکنم همین وارنینگ رو بذاریم که حالت دیفالتش هم همین وارنینگه. اگه میخوایم آی پی لیمیت فعال کنیم، باید اکسس لاگ رو بذاریم روی یه مسیر براش تعریف کنیم که مسیرش هم همین پیش فرض. و این ارور لاگ چیه؟ اگه اون ارور لاگایی که توی XD هست که اینجا منظور ماست، اگه میخوایم توی یه مسیر جداگونه سیو بشه، اینجا با براش تعریف کنیم. اگه نان بذاریم که کلا
غیر فعال میشه. اگه اینو بذاریم که تو مسیر سیو میشه، ولی اگه اینجا اینو مسیر براش تعریف کنید، این ور اینجا دیگه نشون داده نمیشه. یعنی مثلا این وارنینگ که فقط گفته ایکس ران شده، این دیگه اینجا نمیاد. و در نتیجه مثلا شما میخوام آی پی لیمیت هم چیزی نشون بدم، و در نتیجه اینو همین خالی بذارید، مگر اینکه خودتون بدونید دارین چیکار میکنه و یه لازم داشته باشید اون لاگ رو. این ماسک آدرس چیه؟ این اگه آی پی لیمیت استفاده میکنید اینو خالی بذارید. اینو مثلا حالا چیکار میکنه؟ این آی پی آدرس ما رو 1/4 نصفش یا همشو ستاره دار میکنه برای مسئله امنیتی و این داستانا، که همون اگه میگم آی پی لیمیت استفاده میکنی اینو باید خالی بذارید، اگه نه آی پی لیمیتتون کار نمیکنه. بعد این لاگی که فعال و غیر فعال، که ترجیحاً هم غیر فعالش بذارید. اینجا بیتورنت رو بلاک میکنه که جزء خود پیش‌فرضای ایکس ری است. تأثیری من ندیدم توش واقعا، ولی خب چیزی که میگن هست، حالا نمیدونم والا من اصلا کار نمیکنن نظر من. هر حال این فامیلی پروتکشنه که من خودم لازمش داشتم برای، چون این پراکسیمو برای خانم استفاده میکنم. بعد چطوری کار میکنه؟ اینو اگه ما فعال کنیم اینجا تو قسمت DNS، اینجا DNS های کلفری که سایت های مثبت 18 رو بلاک میکنن اضافه میشن. و بیسیک روتین اینجا میتونیم آی پی ها رو بلاک کنیم، مثلا آی پی ایران، چین. اگه اون چیزی که کشوری که میخوان جزء این لیست نیست، میتونیم بنویسیم جیو آی پی 2 نقطه چه میدونم مثلا یو اس، یه اینتر بزنید. این کشور مورد نظرتون باید اون حرف 2 حرفیشو بلد باشید. و اینجا هم که دامین ها رو میتونید بلاک کنید، چه میدونم ایران و فلان و چین و این چیه اون چیه. فرق این مثلا این دوتا، این چین با این چین چه فرق داره؟ این چین کلا دامنه های چین رو .cn رو بلاک میکنه، این جیو سایت چین رو بلاک میکنه. اون لیستی که خود جیو سایت درست کرده، جیو سایت که نمون سازندش یادم نمیاد حالا چی بود دقیقا، اون لیست رو میاره. این چیه؟ اینو همه با چیز اشتباه میگیرن، با اون دایرکتی که توی گوشی ها هست یا حالا کامپیوتر. اینا فکر میکنن اگه ما اینو بذاریم روی دایرکت ایران، اینا فکر میکنن الان توی گوشی هاشون آی پی ایران با گوشیشون باز میشه. نه خیر، اینجوری نیست. این وقتی شما 2 تا سرور دارین که تانل کرده باشین، اینو اگه دایرکت بذاریم مثلا ایران بذاریم، این آی پی ایران الان که توی قسمت آی پی هم هستیم، آی پی ایران به سرور دوم منتقل نمیشن، توی همون سرور اولتون باز میشن، یعنی انتقال داده نمیشن. که حتی این بالا هم توضیح دادیم، فکر کنم نمیخونید متاسفانه. حالا اگه اون چیزی که مد نظر شماست میخواین حالا بهتون میگم کجا برید، بذارین این قسمت رو توضیح دادم، بعد در نهایت بهتون میگم. اینجا میتونید دامینه رو دایرکت کنید. اینجا هم که آی پی ورژن 4 مثلا روتین کنید، مثلا آی پی گوگل، آی پی که نه، جیو سایت گوگل با آی پی ورژن 4 باش. بالاخره برای بعضی کاربرد داره، من نمیدونم، من تا حالا از اینم استفاده نکردم. وارپ داریم حالا اینو باید حذف کنیم. اینجوریه، یه کلیک میزنیم، بعد اینجا اگه لایسنس داشته باشیم اینجا قرار میدیم که من که ندارم. معمولا یه بات هست لایسنس میذاره، میتونید رایگان بردارید و قرار بدید. ترجیحاً لایسنس بذارین، خیلی بهتره. بعد اینجا عدد اوتباند رو که بزنیم، اینجا میتونیم چیزی که میخوایم ما استفاده کنیم. مثلا من خودم سرور آمازون که میگرفتم، آمازون چت جی پی تی رو باز نمیکرد، مجبور میشدم یا من اینجا وارپ رو فعال میکردم و اوپن ای آی میزدم.
یعنی بیشتر چیزایی که تو این پنل اضافه شدن چیزایی که خودم لازم داشتم اضافه کردم به پنل. بقیه شدم هم که علیرضا زحمت کشیده ما هم گذاشتیم. خب این آخری هم که ریست میکنه هرچی هست و نیست و به حالت دیفولت میبره. خب این قسمت دایرکت که گفتم اگه اون چیزی که میخواین تو گوشی تو مثلا بازشه به این شکل باید بیان توی ساب جیسون اون آخرش نوشته دایرکت کانکشن. خب بعد اینجا بر اساس آی پی داریم، بر اساس دامین داریم. بر اساس آی پی مثلا آی پی ایران هم گذاشتیم حالت دیفالتش، اینجا ایران دیفالتشه، اینجا یه سیو میزنیم. بعد اینجا باید از این استفاده کنیم، یعنی ما الان باز کنیم بله اضافه نشد چون باید یه بار فعال و غیر فعال کنم این چیز ما رو یه بار. اینجا دایرکت کجا رفت؟ این ازش آیار، اینم جیو سایتش. خب بعد چیزی که دوستمون زحمت کشیدن اضافه کردن اینو ما اگه فعال کنیم اینجاست آی پی لیمیت مثلا 2 آی پی لاک که الان نداریم چیزی و اینجا مثلا اگه ریفرش شه اینجا میتونیم حذفش کنیم مثلا لیستو. و چیزی که خودم اضافه کردم خیلی اصرار کردم ملت اینجاست این کامنته. اینجا میتونیم هر چی دوست داریم بنویسیم، فارسی بنویسیم تست انگلیسی بعدش بنویسیم تست. اینجا اضافه میشه بالاخره ملت کار و حتی تو سرچ هم میاد دیگه. مثلا اینجا اینو برداریم بزنیم چیزی دیگه ای نیست الان که نشون بده. یه چند تا لیست اضافه کنم. خب به این شکل میاد. دیگه چی توضیح بدم؟ توی آپدیت های آخر ایکس-ری شما دیگه توی وب سوکت اینجا هدر اینجا اینو نمیتونید دیگه هاست بزنید. چرا؟ حذفش کردن، گفتن به جای اون چیزای دیگه میتونید استفاده کنید، به جاش میتونید اینجا هاست بزنید، هاستتون رو از این ور استفاده کنید. هاست اون ور حذف شده دیگه. بعدش دیگه همین دیگه، چیزی دیگه به ذهنم نمیرسه بخوام توضیح بدم. اینا رو هم که قبلا توضیح دادم که جیوس XHTTP این هم که توضیح دادم، گفتم معادل چی هن. یکی به من گفت دیروز بود که گفت آره یه چیز دیگه هم هست شما اضافه نکردید. گفتم داداش شما اگه اینو بذاری رو پکت آب اون چیزایی که میگی اضافه نکردی هست، فقط مودش رو باید تغییر بدیم، بقیهشون نیست. اون چیزایی که ما وافر آپلوده و آپلود سایز اینا فقط واسه پکت آبن، اگه بزنین انتخاب کنین اینا میان دیگه. همین، موفق باشید.